و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفة لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا تبارک الذی جعل فی السماء بروجا و جعل فیها سراجا و قمرا منیرا و هو الذی جعل اللیل و النهار خلفة لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا. خداوند شب و روزو، این آیات در سوره فرقان هست، خداوند شب و روزو در تعقیب هم قرار داده تا شب روز را بیاورد و روز شب را بیاورد. اگر در شب کوتاهی کردید، خطا کردید، فرصت را از دست دادید، یک زمان دیگر موسمهای خیر را و فرصتها را برای ما و شما تجدید می کند تا شاید در فرصت بعدی خود را دریابید. ولی ما حاضر نیستیم به بندگان خدا فرصت بدهیم. خدا می بخشد، تحمل می کند، ما میگیم خدا نمی بخشدش. یک جوانی یه نخ سیگار کشید، فریب خورد. یک خواهری، یک برادری سر عروسی رقصید، میخواد توبه بکنه، توبه کرده، خدا قبول کرده. بندگان خدا حسودند، بخیلند، تو کار خدا دخالت میکنند. خدا فلانی را نمیبخشه، حالا که سرش به سنگ خورد آمده رو به خدا آورده. یادمه که یک معتادی آمده بود مسجد، یکی از نمازگزارا دست معتاده رو گرفت از روی پله پرتش کرد بیرون. گفتم وقت نمازه، شاید آمده نماز بخونه. گفت این آمده که ساعت مسجد بدزده، این آمده که ساعت مسجد بدزده. ما معتادانی رو ملاقات کردیم که آمدن سر راه سبز شدن، گفتن یه تقاضا داریم. به نظر شما یه معتاد بیاد سر راهت بگه یه تقاضا دارم چیه؟ حتما قبض آب و برق دستشه، یه مبلغی پول بده. ولی معتاد داشتیم که آمده سر راه سبز شده، گفته یه خواهشی دارم. شاید ذهن ما از بس که منفی نگر هستیم بره رو این قضیه که حتما دوباره پول میخواد معتاده. ولی گفته التماس دعای خیر دارم، برای من دعا بکنید. شاید جامعه کوتاهی کرده که این معتاد شده، شاید خوبی رو بذل و بخشش نکردیم، بدکاران آمدن بدی رو بذل و بخشش کردن، در اختیار گذاشتن. شاید خوبی ها رو احتکار کردیم، خوبی ها رو از مردم دور کردیم، خوبی ها رو تو لابلای کتاب ها قفلش کردیم، تو گاف صندوق ها، تو صندوق ها، تو قفسه کتابخانه ها. خوبی رو در اختیار مردم نگذاشتیم. بدکاران آمدن بدی رو بذل و بخشش کردن. این عزیزی که زمینه خوب شدن را داشت، از ما گرفتنش به خاطر کوتاهکاری ما، به خاطر تقصیرات ما. بعد ما قضاوت هم دربارش میکنیم که فلانی بدکاره. یک عاملی سبب شده که طرف بدکار بشه. این جمع نشانه اینه که همه میخوان خوب بشن.